5 اشتباه رایجی که اکثر تازه‌کارها انجام میدن. با من همراه باشید. سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حال همگی خوب و خوش و عالی باشه. توی این ویدیو قرار 5 اشتباه مهلک و 5 اشتباهی که ممکنه سرمایه شما رو تا مرز نابودی ببره و حتی خودتون رو از بازار و بازارهای مالی زده بکنه رو میخوام بهتون بگم. این اشتباه ها رو صرفاً افراد تازه کار انجام نمیدن. خیلی از افراد که تجربه 1 سال یا 2 سال هم دارن همین کارها رو انجام میدن. با هم دیگه تک تک این 5 تا اشتباه رو میخوایم بررسی بکنیم و راههای مقابله با این اشتباه رو بهتون میخوام بگم. اشتباه اولی که اکثر معامله‌گرهای تازه کار انجامش میدن چیه؟ بدون اینکه بخوان تحقیقی بکنن میرن یک ارزی رو میخرن. مثلا یکی بهشون گفته فلان ارز خوبه، خودشون بدون اینکه بخوان اصلا برن پرسجویی بکنن، بخوان برن توی اینترنت راجع به اون ارز سرچ بکنن یا بخوان اصلا پروژه رو بررسی بکنن، اهداف پروژه رو ببینن، وایت پیپرش رو ببینن اصلا پروژه اومده که چیکار بکنه، هدفش چیه، قراره تا سال آینده چه اتفاقی بیفته، میرن پروژه رو خریداری میکنن، صبح پا میشن میبینن که پولشون صفر شده و در این حالت مقصر صد خود شمایید. چرا؟ چون بدون تحقیق رفتید یک ارزی رو خریداری کردید و هیچ گونه ایده‌ای در رابطه با اون ارز ندارید. خیلی اوقات پیش میاد که میرن یک ارزی رو میخرن و اون ارز که وارد ضرر میشه میان تازه میخوان که تحلیل اون ارز رو بهشون بدیم ما که ببینن آیا این ارز مثلا از نقطه فعلی برمیگرده یا بیشتر میریزه. همه این اتفاقا رقم میخوره. پس حواستون باشه به هیچ عنوان بدون تحقیق کردن در رابطه با یک پروژه نرید یک ارزی رو بخرید. مثلا شما اگر میخواید یک سرمایه گذاری انجام بدین، شما اول باید برید داخل سایت اون پروژه. اولین کاری که باید بکنید اینه که ببینید اصلا اون پروژه برای چی به وجود اومده، اون پروژه هدفش چیه، اون پروژه مارکت کپش چقدره. شاید اصلا یه نفر یک پروژه رو به وجود آورده با مارکت کپ $100,000 و شمایی که میری اون ارز رو میخری دیگه نمیتونی بفروشی و فقط کافیه با یارو با $100,000 اون پروژه رو پامپ و دام کنه، سرمایه شما نابود میشه. وایت پیپرش رو بری بررسی بکنی. وایت پیپر یک حالت داکیومنتیشن طوریه که توی اون همه این موارد رو نوشته که مثلا در فلان تاریخ ما قراره فلان بخش از پروژمون رو لانچ کنیم و این بخشی که قرار از پروژه لانچ بشه به این درد میخوره، مثلا فلان مشکل رو رفع میکنه، از این جور موارد. پس خیلی مهمه که این یک پروژه همه این موارد داشته باشه و از همه مهمتر مارکت کپ خیلی زیادی داشته باشه. به قدری خیلی زیاد که میگم نه مارکت کپش قد بیت کوین باشه، ولی حدالامکان جوری باشه که یک نفر نخواد با یه سرمایه زیاد اون پروژه رو پامپ و دامپ بکنه. مورد بعدی که اکثر تازه کارها و حتی شاید سایر افرادی که توی این بازار تجربه چند ساله دارن هم انجام میدن اینه که یک ارزی رو داخل صرافی هولد میکنن. بر فرض مثال شما یه بیت کوین خریدی، اون یک بیت کوین رو داخل صرافی مثلا مثل بایننس چیکار کردی؟ نگهداری کردی. این مثال واسه زمانیه که بایننس هنوز با ایرانیا اوکی بود و ایرانیا میتونستن داخل بایننس کار کنن. یه روز بایننس تصمیم میگیره که ایرانیا رو تحریم کنه و سرمایه یک بیت کوینیه که اونجا شما دارید توی خطره. بعضا اتفاق میفته که افراد نادیده میگیرن اخطاریه های بایننس یا حتی هر صرافی دیگه رو و نمیرن داراییشون رو برداشت بزنن و از صرافی بیرون بکشن و این مسئله منجر به این میشه که هر چی که سرمایه داخل اون صرافی دارن فریز بشه و دیگه نتونن برداشت بزنن. در واقع دستشون دیگه به اون سرمایه نمیرسه.
مگر اینکه حالا یک پروسه خیلی طولانی رو پشت سر بذارن، وریفای بکنن، یا حالا موارد دیگه شاید توی این اتفاقها صرافی اجازه بده شما برداشت خودتون رو انجام بدید. بهترین کار اینه که شما داخل اون صرافی که خرید کردی پولتو برداشت بزنی به یک کیف پول. حالا اگر کیف پولت نرم افزاریه میتونی از کیف پول هایی مثل سیفپل استفاده کنی، یا اگر کیف پول سخت افزاریه که دیگه چه بهتر، شما سرمایه‌ت رو میریزی تو کیف پول سخت افزاری و این کیف پول سخت افزاری امن‌ترین حالت ممکن برای نگه داشتن داراییه و شما اگر دارایی ها زیاد باشه خیلی با خیال راحت میتونی اینو توی سخت افزاری نگه داری، به جای اینکه برداریش ببری داخل صرافی. هر آن ممکنه هر اتفاقی واسه اون صرافی بیفته و شما دارایی توی خطر. مورد بعدی که اکثر تازه کارها اصلا رعایتش نمی‌کنن این افت قیمت هایی که یک ارز داره. بر فرض مثال شما رفتی بیت کوین خریدی برای هولد کردن، یعنی مثلا یک برنامه 2 ساله داری میخوای بیت کوین رو هولد کنی که قیمتش به سمت بالا رفت بفروشی. اینجا خریدی، هدفت اینه که اینجا بفروشی ولی قیمت اینجوری میشه میاد پایین. این افت قیمت ها چند تا دلیل داره. یک، بازار وارد فاز اصلاحی میشه و خب توی هر بازاری این مسئله لازمه، یعنی امکان نداره یک بازاری به صورت خط 90 درجه به سمت بالا یا به سمت پایین بخواد حرکت بکنه. تمامی بازارها و تمامی ارزها اصلاح قیمت دارن. این رو اصلا قبل از این که شما بخواید یک ارزی رو سرمایه گذاری بکنید باید بدونید که همه ارزها میتونن افت قیمت داشته باشن، میتونن اصلاح داشته باشن. پس مهم اینه که شما سرمایه‌تون رو جوری مدیریت بکنید که اگر یک پله اینجا خریدید قیمت ریزش کرد اینجا، یک پله بتونید اینجا خرید بکنید. خب و نکته مهم بعدی اینه که بچه‌ها یک ارزی میره سقف تاریخی میزنه، شما بدو نرید اون ارز رو بخرید، چون اون سقف تاریخی زده و احتمال ریزشش خیلی بیشتره. اینجوری میشه که اکثرا میرن توی سقف ها خرید میکنن و شما باید یک اندک دانشی توی تحلیل تکنیکال داشته باشید تا بتونید حمایت ها و مقاومت ها رو شناسایی بکنید و بدونید که روی چه حمایت هایی خوبه که یک ارزی رو خرید بکنید. همینجوری چشم بسته هر جایی که قیمت هست نباید خرید بکنید، چون که قیمت میریزه و شما نمیتونید خودتون رو کنترل کنید و یا حالا خودتون آسیب میبینید یا سرمایه‌تون آسیب میبینه یا تو ضرر میفروشید. پس اگر هم 1% چشم بسته خرید کردید حتما با مدیریت سرمایه خرید داشته باشید که اگر 1% اتفاقی افتاد بتونید خودتون رو ریکاوری کنید و 2، اگر قیمت ریزش بیشتری پیدا کرد چون بتونید توی کفهای پایین تر اون ارز سرمایه‌تون رو دوباره وارد بکنید. مورد بعدی که این مورد رو من خیلی دیدم، حتی افراد با تجربه و با سابقه میان مثلا این صحبت ها رو میکنن، یه ذره عجیبه. مورد 4 که یکی از اشتباهایی که بالغ بر 80% افراد انجام میدن، دنبال پامپ و دامپن توی بازار کریپتو. یعنی چی؟ یک ارزی رو به همون معرفی کن که یهو بره بالا. من مثلا میخوام یه ارزی رو معامله فروش روش باز کنم، یه ارزی رو به معرفی کنید که یهو بیاد پایین. بچه‌ها همچین چیزی داخل بازار اسکمه. یعنی چی؟ یعنی کلاهبرداریه. یعنی خود اون ساب ارز داره این کارا رو میکنه که از این بالا و پایین شدن ها سود بکنه و با سود اون جیب افرادی که دنبال پامپ و دامپ هستن خالی میشه. همچین چیزی اصلا وجود نداره. خود خالق بیت کوین الان بیاد نمیدونه بیت کوین مثلا 100 میریزه یا 100 میره مثلا $150,000 میبینه. همه اینا یک منطقی پشتشه، یک تحلیلی پشتشه، یک دلیلی پشتشه. اینکه شما دنبال پامپ و دامپی و دنبال یه شب پولدار شدنی، شاید یه ارزی رو بگیری که یه سود همچین خفنی بهت بده، اما یک باره این مسئله، یعنی بار دوم بخوای این کار انجام بدی همون سودی که ازت گرفته و حتی بیشترشو
پس میگیره ازت و شما کلا این بازار زده میشی. پس دنبال پامپ و دامپ های هیجانی و دنبال این جور موارد نباشید دوستان. مورد پنجم یکی از مواردیه که من خیلی به بچه‌ها میگم و اونم اینه که آقا یک استراتژی واسه خودت داشته باش. بدون کجا میخری، اصلا نمیگم استراتژی معاملاتی، یک استراتژی ورود و خروج برای خودت داشته باش، یک استراتژی مدیریت سرمایه برای خودت داشته باش. شما بدون کجا میخری، قیمت فلان اتفاق واسش افتاد تا فلان جا رفت بالا، اینجا چقدر خارج میکنی، اگر ریخت اومد پایین مثلا توی پله های پایین تر چقدر میخری. یعنی به اصطلاح میشه گفتش که شما برای ورود و خروج سرمایه به داخل اون ارز و معامله باید استراتژی داشته باشی. شما برای پولی هم که میخوای توی زندگی روزمرت خرج کنی یک استراتژی داری، یک سبک سنگینی میکنیش. حالا چون خیلی این کار انجام دادی به چشم یک استراتژی بهش نگاه نمیکنی، ولی اینجا هم همونه، فقط شما دارید روی حالت آنلاین و مجازی این کار رو انجام میدید. واقعا نکته مهمیه و اگر این مسئله رو رعایت نکنید یا دچار طمع میشید و سرمایه‌تون رو از دست میدید، یا دچار ترس شدید میشید و سرمایه‌تون رو از دست میدید. پس این نکته از همه نکات دیگه مهمتره. و نکته چهارم هم که دنبال پامپ و دامپ گفتم نباشید و سایر نکات دیگه. امیدوارم که این ویدیو مورد استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. هر سوالی دارید توی کامنت ها برامون بنویسید. موفق و مؤید باشید.